مسئله محسن بهزاد کریمی، خبرنگار پارلمانی در اتحادیه اروپا از بروکسل به ما پیوسته. آقای بهزاد کریمی، چه میشنویم در اتحادیه اروپا، عملا در پارلمان اتحادیه اروپا در این مورد؟ کمتر از یک ساعت ما جلسه رو خواهیم داشت، جلسه غیر رسمی وزرای خارجه اتحادیه اروپا در کمیسیون اروپا رو خواهیم داشت که از طریق لینک ویدیویی هم برودکست میشه، پخش میشه. این جلسه خب تصمیماتی درش اتخاذ خواهد شد مسلما بر پایه اون چیزی که تا این لحظه ساخته شده بعد از اتفاقی که بعد از حمله ایران به جمهوری اسلامی ایران به اسرائیل. وزیر خارجه آلمان هم درخواست کرد 45 دقیقه پیش، کمتر از 45 دقیقه پیش رسما درخواست تجدید تحریم ها، مخصوصا تحریم های بر صنایع پهپادی ایران رو داشته. این تحریم ها رو از دسامبر گذشته ما شاهد بودیم بعد از فروش ایران و قضیه پهپادها در اوکراین به روسیه و خب شاید تشدید هرچی بیشتر این تحریم ها خواهیم بود. به نوعی شاید یک اقدام پیشگیرانه باشه برای حمله احتمالی اسرائیل. پیشتر هم وقتی که صحبت از قرار دادن نام سپاه پاسداران در فهرست سازمان‌های تروریستی بود، ما در اتحادیه اروپا به لحاظ قانونی دست کم میشنیدیم که رهبران اتحادیه اروپا در این مورد کم و بیش ملاحظاتی داشتند. همچنان به نظر میرسه که اون ملاحظات پابرجا باشه، درسته؟ ببینید آقای بورل، در گذشته زمانی که با این سوال روبرو شدن، منع قانونی رو دلیل عدم در لیست قرار دادن سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به عنوان یک سازمان تروریستی مطرح کردن، در صورتی که در هیچ جایی از قوانین اکسترنال ریلیشن اتحادیه اروپا، این در قوانین روابط خارجه اروپا و در کل چارچوب قانون اروپا و تمام کنوانسیون‌هایی که داریم، هیچ منع قانونی تا این لحظه خبرگان پیدا نکردن و نیست و در واقع ایشون هم جوابگو نبودن تا این لحظه که چرا این منع قانونی رو مطرح کردن و منظورشون چیه. هیچ معنیت قانونی از لحاظ آکادمیک و کلاسیک و حقوقی وجود نداره. حالا منظور آقای بورل چیه باید از خود ایشون پرسید. آیا اون ائتلافی که امروز شکل گرفته در اتحادیه اروپا در حمایت از اسرائیل بعد از حمله ایران، اگر به نظرتون، سوال کمی تحلیلی است نمیشه پیش بینی کرد، ولی فکر می‌کنید که اگر اقدام تلافی جویانه‌ای از طرف اسرائیل انجام بشه، اون ائتلاف شکننده خواهد شد؟ ببینید این ائتلافی که الان وجود داره نه بر پایه صرفاً اون چیزی که اسرائیل میخواد، بلکه بر پایه کارنامه جمهوری اسلامی در این چند سال گذشته، لااقل بعد از مناقشه اوکراین بخوایم مطرح کنیم، شکل گرفته و روز به روز شدت گرفته و اوج خودش این حمله غیر نیابتی بود که به اسرائیل کرد. وارد یک فاز تازه‌ای شدیم و مسلماً وزرای خارجه اتحادیه اروپا هم مجبور هستن، نه اینکه حتی اون دست از کشورهایی که روابط بهتری با جمهوری اسلامی داشتن مجبور هستن موضع متفاوتی رو بگیرن این بار. و میگم ساعت 5 جلسه غیر علنی غیر رسمی و معذرت میخوام که دارند وزرای خارجه اتحادیه اروپا، خب خروجیش خیلی مهم هست. روی کرد و سیاست تازه روابط خارجه اروپا رو با جمهوری اسلامی به نمایش خواهد گذاشت و من فکر میکنم شاید یک برخورد خیلی قوی تر از قبلی با جمهوری اسلامی باشیم. ممنونم از شما. باید ببینیم که در این جلسه چه اتفاقی خواهد افتاد، اون رو هم پوشش خواهیم داد. محسن بهزاد کریمی، خبرنگار پارلمانی در اتحادیه اروپا.